شهر گرمسیری سوچی در کناره دریای سیاه. ساخت و ساز با شدت در این شهر روسیه در جریان است، شهری که میزبان المپیک زمستانی سال 2014 خواهد بود. بزرگترین عملیات در ساختن تأسیسات زیربنایی متمرکز شده. شهری که خط ساحلی آن به طول 40 کیلومتر امتداد دارد، نیازمند چنین شالوده‌های زیربنایی است. سازه‌ها و ساختمان‌های ورزشی نیز جای خود را دارند. اما قلب المپیک زمستانی سال 2014 در استادیوم فیشت می‌تپد، محل برگزاری مراسم افتتاحیه و پایانی رقابت‌ها و اهدای مدال‌های قهرمانی. قصر یخ بالشوی محل برگزاری مسابقات هاکی روی یخ و قصر اسکیت آیسبرگ نیز که میزبان اسکیت نمایشی است آمادند. بقیه رقابت‌ها در فضای سربسته در خود شهر انجام می‌شوند. سوچی سال 2007 به عنوان میزبان این مسابقات تعیین شد. یکی از دلایل آن قرار داشتن در فاصله 50 کیلومتری کوههای قفقاز بود. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه روز چهارشنبه از محل برگزاری مسابقات فضای باز دیدار کرد. دولت نیمی از هزینه‌های پروژه را تقبل کرده و بودجه‌ای که تاکنون صرف آن شده بی حد و حساب بود است. به این ترتیب المپیک زمستانی سوچی با 36 میلیارد یورو پرهزینه‌ترین مسابقات تاریخ خواهد بود، چرا که بسیاری از تأسیسات باید از صفر شروع می‌شدند. المپیک زمستانی 2010 ونکوور 1 میلیارد و 400 میلیون یورو و تورین سال 2006 3 میلیارد و 400 میلیون یورو هزینه در بر داشتند. هزینه سوچی تاکنون 500 برابر برآورد اولی است. معاون نخست وزیر روسیه در یک گفتگوی تلویزیونی گفته بود ولادیمیر پوتین در این باره هیچ پرده پوشی ندارد. ولادیمیر پوتین میپرسد میدانید که بیش از 2 سال از برنامه عقب هستید؟ معاون نخست وزیر تایید میکند. و رئیس جمهوری میپرسد آیا هزینه ها اضافه شده؟ در پاسخ بله، به شکل قابل ملاحظه ای. این محل برگزاری رقابت های پرش با اسکی قرار بود 2 سال پیش آماده باشد. هزینه آن 200 میلیون یورو و 8 برابر ارزیابی اولی است. برای جبران احمد بلالوف مرد شماره 2 کمیته المپیک روسیه امروز پنجشنبه از کار برکنار شد. اما جای امیدواری هم هست. مسیر سورتمه و لوش سواری به طول 1800 متر آماده است. نه تنها رکورد هزینه ها، رکورد های دیگری در تدارکات المپیک زمستانی سوچی شکسته شد.